خب تو فیلم قبلی اومدیم در مورد اینکه 3 تا کمپرسور 13 15 و 22 تن دارای جابجایی 63.5 متر مکعب بر ساعت هستن صحبت کردیم. گفتیم که اتصال ورود و خروج این کمپرسورها یکیه، همه مشخصات یکیه، حتی قطر سیلندرها یکیه، شاتونها یکی، پیستونها یکی، فقط یه فرق دارن. یکیشون سیمپیچشون یکه، یکیشون سیمپیچشون دوه، یکیشون هم سیمپیچشون سه. یعنی چی؟ یعنی سیمپیچش بزرگتر و یا کوچکتر میشه. اینکه هر کدوم از اینا برای چه کاربری هستن خیلی مهم هست. یعنی وقتی میخوایم کمپرسور رو انتخاب کنیم باید بدونیم برای چه کاربری داریم انتخاب میکنیم. میریم توی قسمت گزینه اینفورمیشن، توی اطلاعات رو میزنیم. ببینید این قضیه برای کمپرسورهای مثلا همبل هم هستش. ما باید نوع ورژن رو دقت کنیم، برای چه کاربری هست کمپرسور رو باید دقت بکنیم. گفتیم 3 تا سیمپیچ داریم دیگه، ورژن 1، ورژن 2، ورژن 3، هر کدومشون برای یک کاربریه. خب اینجا خودش اومده یه مثال زده، کمپرسور 12 اسب. خب این کمپرسور سیمپیچ 1 داره، یعنی میشه چی؟ میشه اینجا موتور ورژنمون 1، میبینین؟ ورژن 1 ماکسیموم پاور اینپوت، حد اکثر اون یکی ها کمتر بودن دیگه، اون یکی ها 11 و 19 بودن، این 21 کیلوواته. یعنی یه چیزی هولوش سیمپیچش طولش، قطرشون یکیه ها، طولی یه چیزی هولوش 3 سانت بلندتره. خب میریم سراغ اطلاعاتی که راجب موتور ورژن 1 گفته. موتور ورژن 1 میگه که برای تهویه مطبوع هستش، برای مثال R22 یا R407، یا برای کاربری R134 تو دماهای محیط بالا. خب پس اگر R134 رو میخوایم تو جنوب ایران استفاده بکنیم، تو اصلویه، میایم موتور ورژن 1 رو استفاده میکنیم. نمیایم کمپرسوری با موتور ورژن 3 رو انتخاب بکنیم، جواب نمیده، سیمپیچ میسوزه. برای موتور ورژن 2 چی؟ موتور ورژن 2 برای دمای متوسط و پایینه، برای مثال 404 در نظر بگیرید، یا تهویه مطبوع با R134. پس ورژن 2 هم دیدیم. اما ورژن 3 برای کاربردهای دما متوسطه، مثلا R134. For more information concerning the application range use the limit button. خب میگه برید دکمه لیمیت باتن رو بزنید، بعد ببینید که شرایط به چه صورتی. ما میایم این دکمه رو فشار میدیم ببینیم چیا دستگیرمون میشه. خب یکم موضوع پیچیده و پیچیده تر شد، بعد اینو راحتش بکنیم. خب این یه نمودار اینولوپه. نمودار اینولوپ رو ما به صورت کامل توی سایت توضیحش دادیم، به خاطر همین اینو دیگه اینجا تشریحش نمی کنیم. یه فیلم 25 دقیقه‌ای قبلا راجع به این ساختم، هم توی اینستا هم توی یوتیوب میتونید ببینید که کامل توضیحش دادم. تو کانال مهرسپند میتونید برید ببینید. خب میایم ببینیم که اینجا چه خبر هستش. خب ما اینجا ورژن 1 رو داریم، 2 رو داریم و 3 رو داریم. اینجا evaporatingمون -10 هست، پس این نقطه اینجا قرار میگیره. ببینید این نمودار اینولوپ و کاربریش داستانش خیلی طولانیه، من اینجا تشریحش نمی کنم، قبلا توضیح دادیم، اونجا برید مراجعه بکنید، اطلاعات کامل هست. پس ما 3 تا کاربری داریم. میایم این evaporating رو میذاریم مثلا 3، یه پلی میزنیم ببینیم چه اتفاقی میفته. میفته دقیقاً بین سیمپیچ M3 و M2، یعنی سیمپیچ 2 رو میایم انتخاب میکنیم. پس ببینید اگر یه سردخونه دارید که قرار گوشت کشتار با دمای بالا رو بریزید داخلش و بیارتش -18، از دمای بالا میخوایم برین دمای پایین،
اون وقت این ورژن سیمپیچیه خیلی مهم میشه. نباید ورژن اشتباه انتخاب بکنید. همینطور برای کاربری تهویه مطبوع یادتونه M1 گفتیم. جزئیات بیشتر اینو من میفرستمتون به سمت اون فیلم. توی اون فیلم قشنگ توضیح دادم. خیلی سوال میشه، تماس میگیرم با گروه مهندسی مهر اسپند، بخش طراحیمون، بابت همین قضیه انتخاب کمپرسور. من این توضیح رو گذاشتم که تفاوتاشو بدونید. حتی کمپرسور میاد تو کارگاه گروه مهندسی مهر اسپند که اشتباه انتخاب شده. خرابی کمپرسور به دلیل این بوده که نوع سیمپیچ مناسب انتخاب نشده براش و طراحی از اول اشتباه بوده. اومدن ارزونش کردن، سیمپیچ کوچیکتر رو انداختن و الان به مشکل خوردن. پس کمپرسوری که داره تو عسلویه کار میکنه ما نمیتونیم M3 بذاریم، M1 باید بذاریمش. اینا رو دقت بکنین، هزینه اولیه ما رو میبره بالا. اینکه اینجا نمودار قسمتیش آبی، رنگای مختلف داره، میشه خنک کنندگی اضافی، تو چه شرایطی نمودار میره اینجا، فن سرسیلند میخواد، خنک کنندگی اضافی میخواد، روش‌های خنک کنندگی، همه اینا رو توضیح دادیم. میتونید برید اونجا. ممنونم که کامنت میذاریم. من توی کامنت ها خیلی اطلاعات خوبی به دست میارم و ممنونم که ما رو فالو میکنید و دکمه سابسکرایب رو میزنید.